سلام، حالتون چطوره دوستان؟ خیلی خوش آمدید به کانال خودتون ساسان استایل. با من ساسان همراه باشید. امروز در مورد دکولوره ها صحبت میکنیم که کار اصلیشون روشن کردن موهاست. همراه باشید. یک محصول شیمیایی هستن، همونطور که محصولات دیگه مثل شامپو، مثل کرم مو، نرم کننده ها، رنگ موها و اکسیدان ها. دکولوره هم همچنان یک محصول شیمیایی هست، ترکیبی از مواد شیمیایی که در کارخانه، در آزمایشگاه ها تولید میشن و پایه اصلی این محصول یا این مواد همون آب اکسیژنه هست که در ترکیب با اکسیدان ها فعال میشن و شروع میکنن به اکسید کردن پیگمنت های مو و از بین بردن ملانین ها و رنگ مو. در واقع توانمندی این رو دارن که وارد ساختار مو بشن، وارد لایه دوم و سوم موها بشن تا بتونن رنگ موها رو از موها پاک کنن. و همونطور که در ویدئوی رنگ موها گفتیم که اگر دوست داشته باشید لینکش رو میذارم در دسکریپشن، میتونید تماشا بفرمایید. همونطور که گفتیم روی رنگ موهامون به طور طبیعی ما 3 تا ملانین یا 3 تا پیگمنت، 3 تا رنگ مو داریم که به طور طبیعی روی موهای تمام ما انسان‌ها وجود دارد. آبی اولی هست که ما با دکولوره وقتی میریم رنگ موها رو پاک کنیم، آبی که پاک بشه میرسیم به قرمز، موها قرمز میشن روی پایه های 3 4 5 و بالاتر از اون شروع میکنن به زرد شدن. قرمز رو هم که پاک کنیم میرسیم به زردی که از پایه های همون 7 8 9 10 روی زردی میمونیم. پس این 3 تا پیگمنت روی موهای ما هستن و دکولوره کارش از بین بردن این پیگمنت ها و ملانین های رنگ مو هست. این محصول کاملا حرفه‌ای هست و شیمیایی هست. همونطور که دقت کرده باشید در سالن ها آرایشگرهای حرفه‌ای از این محصول استفاده میکنن و شما میتونید اون رو توی خونه استفاده کنید و همینطور که استفاده میکنید، اما خیلی از دوستان هستن که آسیب میرسونن هم به موهاشون، هم به پوست سرشون و هم به هزینه‌ای که میکنید، چون به نتیجه‌ای که میخواید نمیرسید. به این نکته باید دقت کنید که این محصول کاملا حرفه‌ای هست. به چه معنی؟ به این معنی که شما وقتی یک محصول تخصصی دستتون بگیرید، برای مثال یک دارویی که برای یک بیماری تجویز میشه، ما نمیتونیم همینطور بریم نادانسته یا فقط با شنیدن بریم یه دارویی رو بگیریم بیاریم خودمون استفاده کنیم. این احتمال داره که آسیب‌های جدی به بدن ما برسونه. برای همین میریم پیش یک پزشک که متخصص هست، اندازه ها رو بررسی میکنه، مسائل رو بررسی میکنه و نسبت به اون بیماری یا مشکلی که ما داریم یک دارو تجویز میکنه. که متاسفانه در کشور ما، حالا ایران، اینجوری است که ما راحت میتونیم بریم داروخونه، خیلی از داروها رو بخریم بیاریم خونه، مثل نقل و نبات همونجوری که مصرف میکنید در حال حاضر، که من خوشبختانه چند سالی هست دیگه این کارو نمیکنم. با فرهنگ اروپایی که وجود داره دارو در اختیارت نمیذارن و میمونی که به طور طبیعی خوب بشی در خیلی از بخش‌ها، به خصوص سرماخوردگی که ما هممون متخصص هستیم تو این زمینه. اینجا اصلا اینطور نیست. شما نمیتونید برید دارویی که دلتون میخواد رو بگیرید، باید حتما پزشک تجویز کنه، به خصوص داروهای چرک خشکن یا آنتیبیوتیک ها که یه وقتایی هم من یه سری داروی ساده حتی دارم، مثل یه مسکن، وقتی پیش دکترم میرم میگم حالم خوب نبود این دارو رو مصرف کردم، میگه کی برات تجویز کرد؟ از کجا گرفتی؟ چطور میدونستی که این دارو برات مناسبه گرفتی؟ میدونی؟ خب حالا من میگم که در کشور ما رایج هست و ما خودمون پزشکانی هستیم که جابجا میشیم. برای همین این امکان رو دارم که چند تا داروی ساده رو تشخیص بدم، اما درست نیست، چون میتونه در برخورد با مواد دیگری که ما در حال تغذیه ازشون هستیم یا استفاده روی بخش‌های دیگر بدنمون هستیم، این میتونه حساسیت به وجود بیاره و آسیب‌های جدی به بدنمون برسونه. این کار رو لطفاً استاپ کنید. خیلی از عزیزان
هستن که من حتی نزدیکان خودم یه وقتی در حال گپ زدن که هستیم میشنوم ازشون دکلوره رو روی پوست سر اپلای میکنن، پوست سرشون میسوزه و 1 هفته 2 هفته 1 ماه 2 ماه یا شاید هم خیلی طولانی تر بشه این پوست سر بلند میشه، همون سبو یا سبوم که در ویدئوی شامپو و نرم کننده در موردش صحبت کردیم که یک لایه مهم روی پوست سر هست که عضوی از بدن نباید بهش آسیب برسونیم، به این دلیل که مراقبت میکنه از پوست سر ما و موهامون و آسیب میبینه. به این نکات خیلی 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 دقت کنید و تا جایی که میتونید استاپ کنید از کاری که مطمئن نیستید، به خصوص در این زمینه استاپ کنید. خیلی وقتا هست کارهایی رو انجام میدیم که آسیبش اونقدری نیست، اما در مورد موها شاید شما موهاتون رو دکلوره کنید و بگید که خب مثل اون ویدئو یا مثل اون خانم یا مثل اون دوستم نسوخت بریزه، اما این درصد آسیب ها متفاوتن. شما بعد از اینکه کارتون تموم میشه موهاتون خشک، شکننده و به قول خودمون وزوزی میشه و کم کم خورد میشه میریزه، یا در فرم خیلی سادهش موها ساختارشون رو از دست میدن، شروع میکنن خورد از پایین میشکنن و میریزن و تموم میشن. یا شما هر چقدر تلاش میکنید با سشوار یا خشک کردن عادی نمیتونید موهاتون رو به یک حالت طبیعی و یک نظم و زیبایی طبیعی برسونید، برای اینکه موها ساختارشون رو از دست دادن و در واقع آسیب دیده هستند و به این نکات باید خیلی خیلی دقت کنید. انواع دکلوره رو بخوایم بررسیشون کنیم، ببینید مرسوم ترینشون پودر هست که خیلی وقتا ما توی فروشگاه ها به دست میاریم، وجود داره برای خرید یا در سالن ها میبینیم، چون قوی هستن، یک فرمت نسبتا کلاسیک دارن و وضعیت مشخصی داره، نتیجه کارشون برای همین بیش از بیش استفاده میشه. در کنار پودرها کرم ها رو هم داریم. کرم ها شبیه پودرها میکس میشن با انواع اکسیدان نسبت به نتیجه‌ای که میخواید بگیرید، نسبت به کاری که میخواید انجام بدید و تکنیکی که میخواید انجام بدید. و کرم ها اصولاً آرومتر هستن به این دلیل که داخلشون از انواع روغن و انواع مواد کرمی محافظت کننده وجود داره، برای همین میتونن موها رو مراقبت بیشتری بکنن. و من یادمه که در سالن قبلی که کار میکردم در واقع کرم رو با اکسیدان شماره 5 ولوم یا 1.5%، که این رو هم در مورد اکسیدان ها توی ویدئوی قبلی صحبت کردیم، حتما اون ویدئو رو ببینید که بتونید ترکیبا رو به خوبی متوجه بشید. کرم رو ما استفاده میکردیم با اکسیدان ضعیفترین اکسیدان یا 5 ولوم یا 10 ولوم که میشه 1.5% یا 3%، فقط برای پوست سر، برای ریشه موها و تاچ کردن مواد روی پوست سر استفاده میکردیم. برای همین هست که شما وقتی دکلوره‌ای که آماده میکنید برای اینکه موهاتون رو 4 5 6 7 تون یا 7 درجه یا لول روشن کنید، اون رو روی پوست سرتون اپلای میکنید و پوست سرتون میسوزه به قول خودمون یا آسیب میبینه. برای همین مناسب نیست اون درجه اکسیدان ها. حتما برای اینکه روی پوست سرتون یا ریشه هاتون رو میخواید محصول رو اپلای کنید، مواد رو بارگذاری کنید روی پوست سرتون، حتما از اکسیدان های درجه پایین، حتی الامکان از شماره 5 استفاده کنید نه بیشتر. یا اگر احساس کردین چون پوست سر و ریشه موها، چون پوست سر داغ هست، گرم، حرارت بیشتری داره و ریشه موها خیلی سریعتر روشن میشن و برای همین در تکنیک روشن کردن موها ما در واقع ترتیب رو به این شکل جلو میریم که اول مواد رو وقتی میخواید به طور کامل موهاتون رو دکلوره کنید یا به طور کامل روشن کنید موهاتون رو، اول روی ساقه موها اپلای میکنیم محصول رو، بعد از 1 ربع 10 دقیقه 1 ربع تا 20 دقیقه میریم روی نوک موها اپلای میکنیم و در 10 دقیقه و 1 ربع آخر میریم روی پوست سر یا ریشه ها محصول رو اپلای میکنیم و با اکسیدان های بالا ما هیچ وقت پوست سر رو در سالن تاچ نمی کنیم، چون گفتیم پوست سر فضای پهاش خودش رو داره و مواد پهاش یا اسیدیته متفاوتی دارن و هر محصول کارکرد خاص خودش رو داره
و اگه این محصول با این دوز بالا و انقدر تهاجمی بودن یا اگریسیو، در ایتالیایی میگیم تهاجمی عمل میکنه، این رو روی پوست نباید اپلای کنید و اگر هم خواستید بکنید با اکسیدان درجه پایین و 10 دقیقه یک ربع آخر روی ریشه ها اپلای میکنید برای اینکه گرم هست و زودتر روشن میشن. پس این از کرم ها و بریم سراغ پودرها. خب پودرها رو اگر دیده باشید یا وقتی به فروشگاه میرید برای خرید یا حالا با دوستانتون، عزیزانتون یا توی سالن ها اگر دیده باشید آماده میکنن توی ظرف، اصولا آبی یا بنفش هستن. خب اینها به لحاظ توانمندی تقریبا یکسان هستن. آبی میتونه یک کمی قوی تر باشه، اونم اگر کمپانیش اعلام کنه که این قوی تر از حالت عادی هست، اگر نه تقریبا سطح توانایی به لحاظ توانمندی روشن کردن یا اکسید کردن پیگمنت های مو یکسان هستن به لحاظ قدرت. تفاوت اصلیشون در این هست که ما گفتیم رنگ آبی رنگ متقابل نارنجی هست. برای همین وقتی ما بخوایم نارنجی رو خاموش کنیم یا بپوشونیم یا کاور کنیم از آبی استفاده میکنیم. همینطور برعکس اگر بخوایم آبی رو خاموش کنیم یا کاور کنیم میریم از نارنجی استفاده میکنیم. برای همین اگر شما روی پایه هایی میخواید کار کنید، یعنی روی درجه هایی از همون جدول 0 تا 10 یا 1 تا 10 که در ویدئوی رنگ موها گفتیم، توی این جدول شما اگر بخواید روی درجه هایی کار کنید که پایه رنگ موتون میرسه بین 6 7 8 که نارنجی روی موها هست، یه بخشی از اون قرمز که هنوز پاک نشده و یه بخشی از زردی که داریم بهش میرسیم. شما برای اینکه اینو کاور کنید میتونید از پودر آبی استفاده کنید. این در حینی که موها رو روشن میکنه این پیگمنت آبی پیگمنت نارنجی رو کمی بیشتر میپوشونه، کمی بیشتر کاورش میکنه و یک افکت سردتر به موهای شما میده. هنوز در مورد سرد و گرمی رنگ ها صحبت نکردیم و حتما بهشون میرسیم، ولی اگر شنیده باشید حالا در اطلاعات ویدیوهای دیگه ما در طبیعت رنگ هایی که داریم دو دسته هستن، رنگ های سرد و رنگ های گرم. برای مثال قرمز یک رنگ گرم هست، همون که بهش میگن هات جذابه، و سفید یک رنگ سرد هست، میگن سرد نچسبه و برای همین افکتای جدید موهای پلاتینه و افکتای سرد خیلی زیبا و دوست داشتنی هستن برای شما. و همچنین موهای تیره سیاه ما هم افکت سرد دارن، یعنی یک رنگ سرد هست چون با آبی تموم شده و برق سردی دارن. خب پس برای همین پودر آبی به شما کمک میکنه که بیشتر بتونید نارنجی ها رو همچنان که موها رو روشن میکنید خاموش کنید. و پودر بنفش همچنین به شما کمک میکنه، به لحاظ قدرت تقریبا یکسان هست، شاید نیم درجه یا 1 درجه اینا تفاوت توی قدرت روشن کردنشون وجود داشته باشه و به شما کمک میکنه بیشتر اگر روی پایه های 7 8 9 و 10 دارید کار میکنید یا میخواید برسید به اون پایه ها میتونید از پودر بنفش استفاده کنید که همچنان که موهای شما رو روشن میکنه و پیگمنت ها رو از بین میبره، اون پیگمنت باقی مونده یا اون تهمانده رنگی که روی موها دیده میشه که گفتیم اون زردی کراتین سازنده مو هست که یک زردی وجود داره، این پودر بنفش به شما کمک میکنه که اون زردی تا حدودی خاموش بشه، کاور بشه و باز هم یک افکت نسبتاً سرد به ما میده در نهایت. که البته ما بعد از روشن کردن موها با دکلوره میریم سراغ مرحله بعد رنگساژ که بتونیم به موها کمی پیگمنت بدیم و کمی شاین بدیم که از اون حالت خامی در بیاد. بسیار عالی. و پودر بعدی که داریم سبز هم وجود داره. سبز و فکر میکنم مشکی هم در حال حاضر وجود داشته باشه که من تا به حال استفاده ازش نکردم اینجا در ایتالیا، فقط توی اطلاعات تئوری دیدمش و در سالن ها هم استفاده نمی کنیم. اینجا سبز وجود داره و سبز هم اگر میخواید رنگ موهاتون رو به پایه هایی برسونید که روی 5 6 4 5 6 و 7 برسه که قرمزی، پیگمنت قرمز بالاترین درصد رو اینجا داره، میتونید از پودر سبز استفاده کنید که به لحاظ توانمندی شاید یک کمی
ضعیفتر از آبی باشه، ولی تقریبا با بنفش و آبی یکسان هست قدرت روشن کنندگیش روی موها و بیشتر کمک میکنه که شما اون افکت اون برق یا اون شاینی که گفتیم یا اون پیگمنت های قرمز رو تا کمی برای شما کاور میکنه و خاموشش میکنه و زیر نور موهاتون دیگه اون برق قرمزی رو نداره و همچنان که در این درجه ها و در این تون ها، همون شماره هایی که گفتیم 0 تا 10 یا 1 تا 10، در این درجه ها هم شما میتونید رنگساژ رو انجام بدید بعد از روشن کردن، رنگساژی که به این تون رنگ مو بخوره. و در آخر در پودرها پودر سفید رنگ رو هم داریم که همونقدر قوی هست به اندازه آبی و بنفش. یک تفاوت بزرگ در پودر سفید وجود داره که ما اینجا در ایتالیا اصولاً برای تکنیک هایی که من وقتی این رو دوستان این تکنیک رو ما بهشون میگیم مانو لیبرو، یعنی دست آزاد. وقتی به لحاظ لغوی ترجمهش کنم میشه دست آزاد. نمیدونم در فارسی چی میتونم بهش بگم. شما اگر به ذهنتون میرسه این تکنیک ها رو برام بنویسید توی کامنت ها، منم بتونم فارسیش رو یاد بگیرم. خب این تکنیکی هست که ما در این تکنیک از این کارتک یا زیر دستی که شما زیر موها میذارید دیگه استفاده نمی کنیم و موها رو داخل فویل یا هیچ گونه کاوری نمی پیشیم. موها رو دسته بندی می کنیم و به طور آزادانه و راحت حتی با دست، خیلی جاها با دست مواد رو روی دسته مو اپلای می کنیم و با دست شروع می کنیم روی افکت های خیلی نچرال و شبیه به بالایاژ هست که این افکت ها رو ما میگیم دست آزاد، به این دلیل که دیگه فویل و لوازم استفاده نمی کنیم و پودر سفید رنگ کمی مرطوب تر میمونه. برای همین وقتی شما موها رو داخل فویل نمیذارید بعد از یه تایمی شروع میکنه این مواد خشک شدن. اگر این کار رو با پودر آبی یا بنفش انجام بدید بعد از چند دقیقه میبینید که خشک شده و محصولتون داره از روی موها میریزه و دیگه فعالیت نمیکنه که باید شارژش کنید. اما با پودر سفید شما میتونید به راحتی این کار رو انجام بدید و کمی مرطوب تر میمونه، برای همین فعال هست، کار میکنه، خشک نمیشه بریزه و میتونید در این تکنیک ها یک کمی هم بیشتر به قول خودمون پرملات‌تر محصول رو اپلای کنید روی موها که به درجه‌ای که میخواهید موهاتون رو برسونه. یکی از نکات اصلی در مورد دکلوره ها که چرا اصلا بریم از دکلوره استفاده کنیم، ببینید همونطور که گفتیم توی ویدیوهای قبلی و ویدیوهای رنگ ها که قبلتر بود، 2 تا ویدیو قبلتر بود، ما با رنگ هم میتونیم موها رو روشن کنیم، همونطور که حرفه‌ای ها انجامش میدن یا خیلیاتون تا حالا تجربه کردین. با رنگ ها و اکسیدان های گفتیم 30 ولوم و 40 ولوم ما میتونیم موها رو تا 2 3 یا یه جاهایی روی یه سری موها حتی تا 4 درجه موها رو میتونیم روشن‌تر کنیم. اما اگر بخوایم این کار رو دقیق تر انجام بدیم، یعنی مشخص تر با خیال راحت تر به نتیجه‌ای که میخوایم در روشن کردن موها برسیم، میریم سراغ دکلوره ها که از بین همون تحت کنترلمون اگر باشه از بین 2 3 درجه تا 6 7 درجه ما میتونیم موها رو روشن کنیم. ببینید بچه ها چند تا نکته اصلی و مهم رو میخوام بهتون بگم که بسیار توی نتیجه کارتون تاثیر داره. خب یک اینکه دکلوره رو چه کرم چه پودر هر 5 تا 10 دقیقه باید کنترل کنید، چه تکنیکی باشه که از فویل استفاده میکنید چه استفاده نمیکنید، به خصوص وقتایی که داخل فویل هست و نمیبینید موها رو. برای همین امکان داره در یک لحظه یا در یک 5 دقیقه در یک پروسه 5 دقیقه‌ای موها بسوزن یا شروع میکنن به دود شدن، دود کردن، یا اینکه موها رو از فویل یا کارتتون در بیارید، هر مدل فویلی که باشه، چون فویلایی داریم که سلفونی هست، فویلایی داریم که مثل فوم هست ساختارشون، هر گونه فویلی باشه موها میسوزن و خورد میشن، میریزن، تمام میشن، کش میان مثل آدامس و تمام میشن. برای همین حرفه‌ای ها از این محصولات استفاده میکنن، برای اینکه باید تحت کنترلتون باشه. به این نکته خیلی دقت کنید، هر 5 تا 10 دقیقه حتما موها رو چک کنید.
نه فقط برای سوختنشون که بگیم طی 5 دقیقه یا 10 دقیقه موها میسوزن و میریزن، به این دلیل که هر موی توانمندی خودشو داره. همونطور که توی ویدیوهای قبلی گفتیم موها مثل بدن ما انسان‌ها متفاوت هستن. هر موی ریاکشن خودشو میده، بازخورد خودشو میده نسبت به اون مواد، نسبت به تایمی که در اون محلول باقی میمونه ریاکشن متفاوتی داره. برای همین ممکن هست که این مو 2-3 درجه یا 4-5 درجه روشن بشه و بیش از اون روشن نشه و شما هر چی بذارید بیشتر بمونه موها بیشتر میسوزه، بیشتر روشن نمیشه. باید محصول رو از روی مو پاک کنید. برای همین وقتی شما هر 5 یا 10 دقیقه چک کنید متوجه میشید که از 10 دقیقه گذشته یا 5 دقیقه گذشته موها روشن‌تر نشدن. باید برید محصول رو از روی موهاتون پاک کنید. یک نکته خیلی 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 مهم که باعث میشه موهای شما بسوزه و آسیب ببینه این هست که دکولوره رو روی موهای قوی، روی موهای مطمئن و رنگ نشده و طبیعی بیش از 50 دقیقه به هیچ عنوان نگه ندارید. اگر خواستید دوباره شارژ کنید، اگر احساس کردید این مو توانمندی روشن‌تر شدن رو داره، بیشتر روشن میشه، بدون شستشو بعد از 50 دقیقه باید محصول رو از روی موها با یک دستمال، با یک پارچه نسبتا مرطوب یا خشک محصول رو از روی مو پاک میکنید و دوباره اپلای میکنید بدون شستشو. به این دلیل که شستشو باعث میشه که پولک ها و فلس های مو حالتشون تغییر کنه و دوباره وقتی محصول رو بذارید دوباره وارد یک پروسه جدید میشه. برای همین محصول رو بدون شستشو وقتی پاک میکنید موها توی همون پروسه هستند، قرار میگیرن، میمونن و شما محصول رو برای بار دوم اپلای میکنید، پروسه ادامه پیدا میکنه. ولی اگر موها رو پاک کنید با آب یا بشورید و حتی با شامپو یا مواد دیگه، پروسه رو شما استاپ کردید، کارو از پروسه آوردید بیرون و دوباره یه پروسه جدید رو شروع میکنید و مثل این میمونه که یه آدمی که خسته است، از خستگی داره میمیره، بهش اجازه میدی بخوابه، چرت بزنه، بعد دوباره بعد از 5 دقیقه میگی پاشو به ادامه کار برس. خب این حالش بدتر میشه. اگر نخوابه بهتره، چون پروسه رو ادامه میده تا تموم بشه، یا اگر میره بخوابه باید بخوابه استراحت کنه تا خستگیش در بره و این اتفاق روی موها میفته. پس به این نکته دقت کنید، بیش از 50 دقیقه به هیچ عنوان. 50 دقیقه هم برای موهایی هستن مثل فرم موهای ما ایرانی‌ها که اصولاً یا بیشترمون یا آسیایی ها موهای ضخیم و قوی داریم. برای همین این کار رو میتونید بکنید. دوستان، موهایی که از قبل رنگ شدن یا از قبل دکولوره شدن خیلی موضوع متفاوت هست. این مثل بیماری میمونه که قبلا جراحی شده و شما دوباره میخواید روش جراحی انجام بدید. این آسیب دیده هست و در این مرحله ممکنه شما اون رو بکشید و تموم بشه با یک آسیب نادرست. برای همین موهایی که از قبل رنگ شدن یا از قبل روشن شدن باید بیشتر دقت کنید. این زمان 50 دقیقه کمتر میشه، درصد روشن شدن موها کمتر میشه، یعنی کمتر موها روشن میشن. اگر روی یک موی طبیعی ما محصول رو اپلای کنیم احتمال داره در یک بار، در یک مرتبه اپلای کردن محصول این موها 4 5 6 یا حتی 7 درجه روشن بشن. اما برای موهایی که از قبل رنگ شدن یا قبلا روشن شدن این کاملا متفاوت هست. با این زمان احتمال داره که موهاتون به کلی بسوزه، دود بشه و بریزه پایین و تمام. به این نکته خیلی دقت کنید. دکولوره رو تلاش کنید روی موهای سالم، موهایی که قبلا روشون کار نشده، روشون رنگ نشده یا روشون دکولوره نشده انجام بدید. و اگر خواستید روی موهایی که قبلا روشون کار شده دکولوره کنید، سعی کنید از اکسیدان‌های درجه پایین زیر 20 ولوم استفاده کنید، نهایتاً 20 ولوم، یا سعی کنید از 10 15 و 5 استفاده کنید بسته به نتیجه‌ای که میخواید به دست بیارید. دکولوره ها رو چطور میکس کنیم؟ چون در ویدئوی اکسیدان ها میکس اکسیدان رو با رنگ موها گفتیم اگر دیده باشید، و
حالا اینجا در مورد میکس اکسیدان ها و دکلوره ها میگیم. همونطور که اکسیدان ها رو در ویدئوی قبلی گفتیم دیگه تکرارش نمی کنیم. اگر دوست داشتید اون ویدئو رو ببینید که با انواع اکسیدان آشنا بشید و دوزشون، درجه هاشون که چه کاربردی دارن. و اینجا فقط اشاره میکنیم به این که گفتیم اکسیدان های درجه پایین تر قدرتشون پایین تر هست، مناسب تر هست، به خصوص برای کارهایی که میخواید توی خونه انجام بدید که سرشور دم دست نیست، یک نفر دیگه بالای سر شما نیست که به سرعت بتونه بشوره، کنترل کنه. نورتون نور مناسب نیست، نوری نیست که توی سالن باشه، برای همین توی کنترل کردن رنگ موتون خطا ایجاد میکنه. برای همین توی خونه از اکسیدان‌های ولوم 20 به پایین که میشه 10 و 5 مرسوم هستن و در بین اینها 15 12.5 یا 7 هم هست. شما میتونید از اینا توی خونه استفاده کنید. حدوداً میتونید بین 2 3 4 5 درجه موهاتون رو روشن کنید با این اکسیدان ها با خیال راحت. و برای روشن کردن بیش از اینها میتونید از اکسیدان های ولوم 30 و 40 رو من پیشنهاد میکنم استفاده نکنید، به این دلیل که من در این 4 سال کار حرفه‌ایم هیچ وقت برای روشن کردن موها از اکسیدان ولوم 40 با دکلوره میکس استفاده نکردم. هیچ وقت. به شما هم پیشنهاد میکنم این کار رو نکنید، چون گفتیم اکسیدان درجه 40 ولوم یا 12% قوی ترین نوع اکسیدان هست، پرسرعت ترین هست و همچنان که قوی و پرسرعته تا یه حدی روی موها کار میکنه، از اون به بعد استاپ میشه و دیگه کار نمیکنه. شاید شما با یک اکسیدان 20 ولوم روی موهاتون 2 بار بتونید کار کنید، 2 تا 50 دقیقه ماکسیموم روی موهای خیلی سالم. ولی با اکسیدان ولوم 40 شما نمیتونید این کارو بکنید. همون یک بار رو میتونید انجام بدید و از جایی که استاپ بشه استاپ شده و تحت کنترل. شاید اینجا باید موها رو هر 3 دقیقه یا 2 دقیقه موها رو باید تحت کنترل بگیرید. اکسیدان 40 ببخشید، اکسیدان ولوم 40 مثل فراری گفتیم میمونه که هر لحظه ممکنه پرواز کنه و تموم شه، از این دنیا بره بیرون. برای همین به این نکته دقت کنید. همونطور که رنگ موها گفتیم روی جعبهشون نوشته یا 1:1 میکس میشن یا 1:1.5 میکس میشن یا 1:2. در اکسیدان و دکلوره هم همین اتفاق میفته که روی اکسیدان ها و دکلوره ها شاید ننویسه، شاید هم بنویسه. یه سری کمپانی ها این کد رو مینویسن، اما بسته به درجه‌ای که میخواین موهاتون رو روشن کنید، یعنی چقدر میخواید موهاتون رو چند درجه روشن کنید، پایین ترین درجات رو بهتون پیشنهاد میکنم 1:1 میکس کنید، یعنی 1 پارت دکلوره 1 پارت اکسیدان. گفتیم مثال رو در اکسیدان ها گفتیم 10 گرم دکلوره میریزید، 10 گرم اکسیدان بریزید، این میشه 1:1. 1:1.5 میشه 1 پارت دکلوره، 1.5 پارت اکسیدان، یعنی 10 گرم دکلوره میریزید 15 گرم اکسیدان باید باهاش میکس کنید. این بیشتر برای شما روشن میکنه موها رو، یعنی قوی تر میشه و درجات بیشتری میبره موها رو در روشن شدن. و 1:2 یعنی 1 پارت دکلوره و 2 پارت اکسیدان، 10 گرم دکلوره و 20 گرم اکسیدان میتونید میکس کنید که این بالاترین درجه رو داره و بیش از این نرید. همونطور که گفتیم حتما یک ترازو تهیه کنید، از ترازو استفاده کنید. با این ترتیب شما میدونید که وسط کار هر جا هر وقت محصولتون تموم شه میدونید چه ترکیبی رو داشتید، به راحتی همون رو انجام میدید. این نکته دقت کنید. اگر هم موهاتون رو نمیخواید خیلی روشن کنید، من بهتون پیشنهاد میکنم از همون اکسیدان ولوم 10 استفاده کنید و بین ترکیب 1:1.5 تا 1:2 میتونید شما این رو نسبت به اونی که کنترل میکنید متوجه میشید میکس کنید. یک نکته خیلی خیلی مهم که شاید کسانی که کار کردن میدونن، قطعا میدونن و حرفه‌ای ها حتما میدونن، اما برای تازه کارها به هیچ عنوان
محصولاتی که از رنگ، اکسیدان و دکلوره استفاده میکنید محصولاتی که pH خاصی دارن که این محصولات pH قلیایی دارن و اسیدی نیستن، قلیایی هستن. برای میکس کردن این محصولات به هیچ عنوان از ظرف‌های فلزی استفاده نکنید. حتما ظرفتون یا پلاستیکی باشه یا شیشه‌ای یا چینی. از ظروف فلزی به هیچ عنوان استفاده نکنید. لطفاً حتما بعد از دکلوره کردن موهاتون از ماسک مو استفاده کنید و شامپو رو همونطور که توی ویدیوهای شامپوها گفتیم ببینید. مهم هست، نکات خیلی ریز اما نکات پیشرفته هستن که خیلی تاثیر دارن توی کیفیت کاری که انجام میدید و سلامت موهاتون. حتما پوست سرتون رو همون 2 دست با شامپو، 1 دست یا 2 دست هر چقدر نیاز بود میتونید بشورید و اگر قرار رنگساژ کنید که ماسک موتون رو بعد از رنگساژ اپلای کنید، به این دلیل که ما در فضای قلیایی که ایجاد میکنیم توسط اکسیدان و دکلوره، در این فضای قلیایی ما میریم پولک ها یا فلس های مو رو باز میکنیم. گفتیم که این مهم هست که این یک جراحیه، بعدش بتونیم پولک ها رو ببندیم، مو رو به ساختار اصلیش برگردیم. در یک فضای قلیایی ما پولک ها رو باز کردیم، رنگ مو رو تغییرش رو ایجاد کردیم، هر کاری میخواستیم انجام دادیم. حالا باید اینو بیاریم در یک فضای اسیدی که این پولک ها بسته بشن، رنگ سر جاش فیکس بشه و موها برگردن به حالت طبیعیشون. و این کار رو ما با ماسک مو یا نرم کننده میتونیم انجام بدیم یا انواع محصولات حرفه‌ای که توی این زمینه وجود دارن مثل شامپوها و کرم‌های پست کلور که به شما کمک میکنن موتون به حالت سلامت برگرده و پولک‌ها به خوبی بسته بشن که رنگ موهاتون فیکس بشه. برای همین این مهم هست که موها رو اسیدیته کنید، به فضای اسیدی برگردونید که پولک‌ها بسته بشه و این کار رو هم به سادگی محصولاتی که دم دست هست، نرم کننده هست که گفتیم ضعیف‌تره و ماسک مو هست که قوی‌تره. حتما بعد از شامپوتون اگر قرار هست رنگساژ کنید میتونید 1 یا 2 دست شامپوتون رو انجام بدید، رنگساژتون رو انجام بدید روی بخشایی که روشن کردید و بعدش با یه آب کشیدن ساده یا اون دست دوم شامپوتون رو انجام میدید و موهاتون رو ماسک میکنید. اجازه بدید این مرحله ماسک مو حداقل 10 دقیقه 1 ربع روی موهاتون بمونه ماسک مو که به خوبی موهاتون در یک فضای اسیدی قرار بگیره تا به حالت طبیعی برگرده بعد از این جراحی و بهش استراحت بدید. حداقل 1-2 هفته استراحت بدید تا موهاتون به سلامت و برگرده و بتونه خودش رو بازیابی کنه، بازسازی کنه. در غیر این صورت موهاتون خورد، شکسته و آسیب دیده باقی میمونه. سپاسگزارم که در این ویدیو همچنان منو همراهی کردین. امیدوارم که اطلاعاتی تونسته باشم در اختیارتون بذارم که کمکتون کنه تا موهای شادابتر، سالمتری داشته باشید و زندگی با کیفیت‌تری داشته باشید. لطفاً اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و عضو بشید تا از ویدیوهایی که براتون میذارم استفاده کنید و لذت ببرید. حتما ویدیو رو به دوستانتون معرفی کنید. قطعا در همین لحظه عزیزانی هستن که دارن به موهاشون آسیب میرسونن و احتمال داره بتونیم کمکشون کنیم و جلوگیری کنیم از اینکه به هزینه‌ای که میکنن و کاری که دوست دارن برای موهاشون انجام بدن آسیب نزنن. تا ویدیوهای بعدی زیبا باشید. زن، زندگی، آزادی.